دوستا و قومای گل سلام. مای محرم ما یک دنه ویدیو جور کرده بودم درباره امام حسین علیه السلام که است بون موضوعش بود امام حسین امام آزادگان. دیگه شما ما دیتیلش نمورم، شما خودتون چون میتن بون ویدیو که است توخکن یک دنه زی قوما که است برایم که است میسیج کرده در واتساپ که است چند روز پیش دیگه ما رو موقع ملاو نشد که مطلب ما را جوابش تو کنیم صبح مطلب که واتساپ چیم کردم و را پیدا کردم این میسیج را دگیر مامات مطلب ما گوش کردم بسیار زیاد که است خوشحال شدم دیگه ما مطلب این تبلت آوردم پارکم است دیگه امروز بارش همونه ما مطلب برایشون پلین معلوم نیست که آواز زیر شما بشنوین یا نشنوین مطلب ما سوال از نار که است مطلب میسیج از نار برای شما که است پلیمونم شما گوش کن بز ما از خود مطلب یک چیزا دارم یا از خود یک نقطه نظر دارم بز ما نقطه نظر از خود ورکسته پیش منم جواب موری اول کسته پیغام از دوست گوش منی آدیو پیغام است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سر امروز ما ویدیوش مکسته توخ کردم مکمل هم توخ کردم دمنیزی باید همین نظر از خود خورم بگم برایشم. شما گفته بودین که برای تنقید برای نظرات شما اوپن هستین، امیدوار هستم که مایند نکنین از رقمی که معلوم مشنه مایند نمونین. لہذا برای شما کسته بگم که این کانسپت که شما گفتین درباره لا اله الا الله که حقیقی معنیش آزادی فردی بوده که هر فرد حق انتخاب از خود داشته باشد که خودش زندگی خود جور کنه. این 100% کسته رونگه 100% چی در لحاظ معنوی بگی، چی در لحاظ منطقی بگیم و چی در حساب ساینسی بگیم، چی در حساب مذهبی. در هر لحاظ یک است معنای زی رونگ انترپریشن. جبکه از اسلام پیش این چیز حق خود ارادیت است در بین مردم بود. از خاطری که زیاد بود امزو خاطر هی نا عدلی نا انصافی ظلم و جبر و فحاشی و دیگه زیاد شده بود. چرا مردم امیر رایت را امونایی که عقلش تیزتر بود یا امونایی که زورش زیادتر بود، زور قبیلهش زیادتر بود، اونا این چیز را زیادتر کسته گرفته برای مفادی قبیله خود، مفاد شخصی خود امیر را استفاده میکرد. باز بله بت پرستی و شرک و این چیزا کسته آدم داوت هم مورا که مثلا سوچ و فکرشی از یک چیزی دیگه کسته آری باشد، خالی باشد. لہذا وقتی که اسلام آمدک باز اینا امو اسلام کسته امو حق را از گیر از اینا سلب کرد که نه حق دیگه انسان کسته. ما اینجا مطلب یک ویدیو ریکارد بند مطلب ما یک پوینت میخوایم شمار بگم که از بعد ما ارکست فالو منم چرکی مین پوینت امزیه که مگه مطلب از یه تر که ما مطلب تشریح کرده که مطلب گفتی لا اله الا الله که است مطلب چی است که تو چرکی مطلب شما ویدیو تو کنور که ما تشریح کرده ما در دیتیل شما که کافی لینک تیم شما ویدیو ریپیت میشه لیکن مختصرا یعنی که لا اله الا الله مقصد یعنی است که تو بغیر پروردگار که است دیگه کس تو ذمہ داری کو کس دیگه نی تو لازمی نیست که مطلب تو سرخ پیش کو کس دیگه کس خم کنی و هر انسان کس آزاد است، خود مختار است که فیصله خود جور کنه مطابق عقل از خود کس پیش بره. مطلب شما ویدیو رو تو کنین ما مختصرا میگم دیگه ای دوست مرافق ما نمیشناسم دیگه مطلب خالی آدیو میسیج کرده این امر در گفتن که این چیز که از اسلام پیش وجود داشته مطلب که شخصی آزادی مطلب زیاد بده من مردم اسلام که آمده او آزادی رو که سلب کرده. این که وردینگ از این دوست نسته که اسلام شخصی آزادی را سلب کرده. خب موری مایر بس پوینت آوت اونم مور گوش نبقی آدیوش که نبله از این چیز نداره. نبله مثال طور پر اجتماعی عقیدت
انسان خودشی دیگه حقی انتخاب نداره. باید انسان ها رایی که خداوند نشان میده یا که او را انتخاب مونه و در جنت البری موره، اگر نه رای ابلیس را انتخاب کرده در جهنم موره. چرا که خداوند در هر زمان از آدم تا خاتم همیشه حجت روان کرده بود. حجتایش در شکل پیغمبرا در بندگانش رسیده بود که فرق در بین حق و باطل چیه، تا که نشان بده و از وسوسه شیطانی محفوظ بله انسان را خداوند. دیگه برحال پیغام کربلا این بسیار کسته ایتا سنزیتیو تاپیک است. دبلیزی ما شمارم تجویز منم که اگر رای داشتین، اگر نظریه داشتین، نظریه خورا ای رقم ویدیو کده من پبلیک نندازین، چرا که بسیار زیاد در تعداد زیاد مردم است که علم نداره، فهمی از این چیزا نداره. هر چیزا که گفتی امرونا قبول منن، ولی امزو چمکورکی قبول منن. ایرا ما دزاد خود وقت که ما استادی استارت کردم دزاد خود ما دیدم که مردم چقدر کسته کورکایی بسیار چیزا را قبول کرده بلش. لحظه از من کسته وایس میل ما دراز شده رایسته زیاد تایمشم نمیگرم. بعضی مگم که واقع کربلا که شد، مقصد امام حسین علیه السلام که گفته بود اصلاح امت جد خورمونم، او 100% جدا ازیه که شما انترپریت کردین. باز انشالله زندگی بود، بس میتونیم یک دیبیت داشته باشیم. اگر گفتین از من مرقم شماری که است، خودم علم بسیار محدود است مثل شماری دیگه. اشمم تقاضای معمیه که درباره ایتر سنزیتیو مسائل کوشش کن اگودن کسته که علم شکم زیاد است. اونارم نمونه ویدیوی خوب گرفته کنجیز نایت یک مثلی در شکل دیبیت والا کسته جور کده تایم جور کن از بعد من پبلیک بیارین. در این رقم بسیار مردم شکاری میس اندرستندینگ مشنه، شکاری غلط فهمی یا شکاری کور عقیدت مشنه و در غلط را مورد. تشکر بسیار زیاد، روز خوش. خب شما پیغام از دوست مورا شنیدن، ما بسیار زیاد خوشحال شدم. اول کستیر ما پوینت اوت کنم که ما همیشه ویلکمینگ هستم که مطلب گو کس تنقید منه یا گو کس مطلب یگو غلطی آدم نشو میده یا مطلب آلترناتیو یگو اینترپریتیشن دیگه میده. مطلب بسیار خوبه. ما هم خاطر که آدیو رو پلی کردم تا که مطلب شما هم گوش کن ایتا نشنه که مطلب یک طرف خالی گپ از ما باشه. و ما بسیار زیاد خوشحال میشم نه صرف که مطلب صرف تاپیک امام حسین علیه السلام که است، اینی تاپیک باشه، مطلب شما دوباره ساینس باشه، دوباره سیاسی مسئله باشه، معاشرتی مسئله باشه، لیکن شرطیه که مطلب اونجا قول گپ باشه، نه مطلب فالتو جنجال نباشه. مطلب همزو لیکن گپ از نه خوبه. اینا مطلب چند گپ پوینت اوت کردم از خاطر آدیوش پلی کردم که شما هم کسته گوش کن. کنسرن دیگه مطلب یک دوست رفیق دوباره معاشره کنسرن مگه مردم میتونه غلط انترپریت کنه و گپش صحیح تا حد. لیکن ما از خود مطلب چند پوینت دارم زو خاطر ما چیزا کدام گفتم ما کسته شمارم بگم. اول پوینتی است که باور از ما است که حضرت محمد که آمده بود از مصلح معاشره آمده، مصلح که مطلب معاشره خود اصلاح کنه. دیگه او 1400 سال پیش آمده. دیگه شما اندازه دین 1400 سال پیش در مکه آمده که مکه بسیار ریزه جای بوده. مطلب شما مکه ریال دزی زین سوچ نکن. مطلب شما شهر مگین تر سوچ نکن که واقعی شما اگر در کویته میشین سوچ نکن کویته، اگر شما در کابل هستین سوچ نکن رنگ کابل وری. او مکه و زمان که است چند هزار آبادی بیله داشته، مدینه چند هزار آبادی بیله داشته. این شما قبض مرگوش نکن. مثلا جنگ احد مثال گوش کن، مثلا جنگ اسلام دیگه که قد مشرکین مکه قد مدینه و تمریح جنگ نه چند هزاری طرف چند هزارو طرف است.
دیگه مطلب اونا بسیار ریزه ریزه تاونا بسیار ریزه ریزه آبادی ها کستوانیش بوده دیگه او مردما او زمان اسکول سیستم نبوده و اکثر مردمایی که او زمان بوده عربی بوده. عربی مطلب شکسته منی صحرا کسته میشتن حتی که مو شارای ریزه ریزه که مکه و مدینه حتی دمون جلانه میشتن منی خیمه میشتن منی صحرا کسته میشتن دیگه او زمان او مردما که 1400 سال پیش تو اندازه ده که اونا اکسپوژر دنیاش بسیار ریزه بوده. اگر مطلب پیغمبر بریز نام آیا قرآن بریز نام آیا مطلب او مطابق فهم از نه هسته اونا تصور نمونی که اونا میس انترپریت کنه. 1400 سال بعد این زمانی که مطلب دور اینترنت مردمای اسکول موره این جنریشن از ما دومینه سیمنه جنریشن که مردمای اسکول موره خانواده اینجا کسته کم سی کم مینیمم مردما 12 سال اسکول تیرینگ نه من 12 که مطلب تیرن دیگه او تر مردمای منی از آراست منی چیز بو که 16 سال 18 سال اسکولینگ داره دیگه این تر توقع کنی که او مرد عربی که مطلب 1400 سال پیش بوده که اونا اکسپوژر نداشته تعلیم نداشته اونا میتونه بفهمه قرآن را حدیث را تعلیمات حضرت محمد بریز خب پیغمبر خب حدیث خب برای علمای دین خو نمادت نه برای عامیانه آدم آمادت پیغام شکسته دیگه وقتی که عامیانه آدم مفهمه برایش پیغامش بوده دیگه اگر موی تر سوچ کنی که مو نمفهمی یا از فهم از مو بالتر است این مطلب بله فهم مردم خنده کدوه یا مطلبی تر تو کده نی که مطلب نوزی بالله پروردگار یا مثلا که پیغمبر او قدر اندازه نداشتن که فهمی مردمان لیولش چیز است یک تر پیغام موردد که فهم از نبرو بدر بده مطلب هر دو طرف که تو کنی در نظر من قرآن بسیار ساده فهم است ایره اصل مردما بعض مردمان تر برای ذکر نشو بده که مو صاحب علمی اونام یاری که کامپلکس ایتر پیچیده که شما نمیفهمین باید کسی تو عالم دین باشی نه در نظر از ما جدا چیزا دارم ما مگر تو بخانی کوشش کنی شرطی که تو منیش تعقل کنی مطلب تو منیش سوچ کنی فکر کنی واقعی کسی تو منیز کسی مفهمی اولی پوینت آخر دم تو خاطر ما کسی ویدیو جنرال مگم چرک ما ولی ذهانت مردم یقین دارم میس انترپریت مردم هر چیز میس انترپریت کنه خب امیال که ما شاید میگم امیال شاید ما هم کستوانی میس انترپریتیشن باشه امزو خاطر تو باید دروازه دیبیت واز بیلی من خاطر گفتم که دروازه دیبیت واز هر دوستی که ما اینجا باید کلیر کنم که مطلب ما اینجا دعوای علمیت نمونم خب ما کست مذهبی عالم نیستم و امروز نه گبره چه دوست مو یک جای گبی ساینس هم زد گبی عقل هم زد ما کست امروز نه ویدیو ما عقل را یک طرف میلم ساینس را ما یک طرف میلم چرا که بسیار مختلف نقطه نظر میشه و اگر ما اور شامل کنم یا نه صرف ویدیو دور دراز میشه و کامپلکس میشه ما شموره وعده منم که مطلب ما درباره ساینس و اکسپکشن کستم مگم لیکن منی جدا ویدیو کستم این فی الحال ایر ما استریکتلی مطلب مذهبی میلم خب چرا که مذهبی نقطه نظر هست خب دوست از مو کسته اول خو ما گفتم نه که مطلب پوینت از ما که مطلب قرآن ساده فهمه شرطیه که مور بخانی و کوشش کنی که بفهمی خب و کوشش کنی که مطابق فهم کو باشه دیگه اگر اعراف عندك خام دیوم پوینت که مطلب ما میخوایم اینجا شیر کنم که در نظر از ما کسته و امپورتنت که دوست از ما گفت که مطلب گفت اسلام که ما او کسته مذهبی مطلب آزادیای شخصی را فردی را از پیش انسان محدود کرد مطلب گرفت مایر مطلب تو دو نقطه نظر است یکی است که مطلب تو بگی یاره انارشیزم هم موقع بشیم که مطلب لا قانونیت ما ویر که بگم که مطلب اسلام خلاف لا قانونیت است لیکن ای که مطلب مردم را تو مردم حق یزی انتخاب نداره من اسلام مطلب شخصی آزادی سلب کرده ای گپ کس صحیح نیه برای که مطلب ما گپ خود پوینت اوت کنم دیگه چرک اگر ما بگم بس مردم گیار خو تو خو مطلب عالم دین نی دیگه موقع بس تر چر گوش کنی بس ما بگم قرآن عام فهم است بس ما آیت قرآن رو ما پورا کافی خوردم برایشم کس نوتس و چرکی ما حافظ قرآن نیم ما یک عام آدم هستم و این انترپریتیشن از ما کس از عام آدم خوب خدا پروردگار که استمانی سوره یوسف آیت نمبر 99 و 100 را ما میخوانیم خب ولنا آیت که استما میخوانیم سوره یوسف آیت نمبر 99 منیزو پروردگار میگه ولو شاء ربک لآمن من فی الارض كلهم جميعا مطلب چی
मतलब اگر ما یک لفظ تر بریک داون کنم شما فاهم ولو شاء مطلب شما درام فاهمین که مطلب که از ان شاء الله ما لفظ ان شاء الله شما فاهمین دیگه رب شما فاهمین ولو شاء ربک لآمن من فی الارض كلهم جميعا. مطلب ساده بھی است که مگر اگر خدا میخواست که است بلی زمین هر چی آدم است تمام مؤمن میشد. یعنی مطلب اگر پروردگار میخواست نه مطلب آزادی نمیداد دیگه، هر چقدر که انسان بلی زمین بود اونا تمام مؤمن در دنیا میمات. قبل زمانی مطابق قبل آیت قرآن شما میتونین سوره یوسف آیت نمبر 99 بخوان یا اول شسته. پس شما این گفت بس اول خیر پروردگار میگه که اگر پروردگار میخواست تمام هر چقدر که انسان بلی زمین است یعنی کلهم جميعا دیگه تمام از اونا کسته ایمان کسته میورد. خب پس پروردگار نخواسته. خب مطلب این است که پروردگار جبر نکرده، آزادیار سلب نکرده، مردم را آزاد اشته، خود مختار اشته. خب بس دومنه حصه امزی آیت 99 کسته دا اونجا مگه کسته افا انت تکره الناس حتی یکونوا مؤمنین. بس دومنه حصهش بسیار امپورتنته چرا که اولنه حصه زیر کسته رینفورس منه. خب مگه آیا تو میخوایی او قصد زبردستی کنی که مردمان مسلمان جور شونه؟ این مطلب تو اول نیستی قرآن درو مگه که اگر پروردگار میخواست هر چقدر که انسان دولی زمین مادن تمام مؤمن میشد. بس دوم نیستیش مگه آیا تو میخوای او قصد زبردستی کنی که او قصد زبردستی کنی که مردمان که مسلمان جور شونه؟ یعنی تو اول نیستیش مگه پروردگار نخواسته، آزادش ده انسان هر کسته. پس اسلام آزادی سلب نکده، شخصی آزادی رو. و دوم نیش است که علما هم بلش پابندی زده او آدمایی که مطلب مبلغه او آدمایی که میگه ما تبلیغ دین منم یا حکومت را در این سنس کسته مگه تو میخوای قضا زبردستی کنی که اونا را کسته مسلمان جور شنه؟ مطلب تو زبردستی نمیتنه، تو چای عالم دینی چای تو حکومتی چای هر کس استی تو حق زبردستی نداری قد مردما که قضا بلی مردما سختی کنی که اونا اگر مسلمان نبود کسته اونا مسلمان کسته جور شنه. خب بس آیه امی سوره یوسف ای آیت 99 بود. بس آیت 100 شم کسته بسیار امپورتنت ما بسیار خوش دارم آیت نمبر 100 زیر کسته منیزو کسته. بس اول نیسی زی آیت مگه و ما کان لنفس ان تؤمن الا باذن الله. یعنی مگه یگو نفس یعنی یگو روح یا یگو شخص نمیتونه ایمان بیاره مگر به حکم خدا. دیگه تو مطلب اینجا یک انترپریتیشن است که پریویلیج ہے یا وہ کہ مطلب ایمان میاره مطابق قرآن یہ خاص پریویلیج ہے از طرف پروردگار یعنی خاص رحمتی پروردگار کہ مطلب تو ہمیں جی مو منی امریکای ڈیبیٹ زیادہ نا مطلب اگر تو سفید فامی تو پریویلیج دستے یعنی مطلب ماحول برس تو سازگار ہے کہ مطلب تو کستا ترقی کنی پیش بوری خوب زبانیات بگری دیگه کستا اندر پریویلیج ہے یعنی مطلب اونا قص ماحول برز نه سازگار نہیں کہ اونا خوب کب دیا خوب ترقی کنه خوب پیش بره یعنی رها برز نواز نیه. پس مگه او آدمی که ایمان میره ماحول برز تر سازگار مشنه که مطلب ایمان میره زو خاطر مگه که اگرگو نفس نمیتونه اگو نفس ایمان آورده نمیتونه مگر ای که مطلب حکم خدا باشه. سوره یوسف آیت نمبر 100 است لیکن او ایسیش که ما کلو خوش ما او دویمنه ایسیه ای بسیار امپورتنت خو. بس منیزو مگه و یجعل الرجس علی الذین لا یعقلون ماشمور ورد الرجس بسیار امپورتنت چرکی د امامت تعلق داره خو مگه و یجعل الرجس علی الذین لا یعقلون و خدا بلی از اونا رجس من دخته اونایی که عقل نداره بسیار امپورتنت خو. رجس قد عقل مطلب ما یک عام آدم ما انترپریتیشن از خود خور فهم از خود خور از قرآن میگم یک عام آدم ما نمیگم ما دعوای عالم دین نمیگم خو مطلب ما خالی تر میگم برداشت از ما از قرآن کسته چیز است. منیزی قرآن منیزی پروردگار میگم او انسانایی که عقل نداره و آدمایی که عقل خور استعمال نمونه تعقل نمونه پروردگار بلی از نام میلگی مندخته رجس مندخته نجاست مندخته. خو چرا ما گفتم کسته ی آیت ما بسیار خوش دارم چرا که مطلب شما آیت تطهیر شنده نه دوباره امامه مو کسته همیشه میگن تعلق چرا که پیشنه ویدیو دوباره امام حسین بود بعد امام حسین حصه اهل بیت است که آیت تطهیر ولیش است هماده دیگه ما آیت تطهیر شما خبر لیکن ما کست برشون دوباره میخوان مطلب لفظی رجس ما شمار گفتم نه ولی سوره یوسف آیت نمبر 100 که پروردگار گفت اونایی که عقل نداره خدا کست بلیز نام میلگی مندخته رجس مندخته دیگه لیکن آیت تطهیر اپوزیت از است مگه انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت و یطهرکم تطهیرا. مطلب
اراده پروردگار است که از بله شما اهل بیت رجس را پاک کنه. اونجا میگه آیت سوره یوسف آیت نمبر 100 میگه اونایی که عقل نداره خدا اونا رجس مینداخته. بس اینجا میگه این اراده پروردگار که از بله اهل بیت که است رجس را که است دور بیله از اون. یعنی رجس در نظر پروردگار که است رجس یعنی میلگی او چیز که مطلب دل تو بال واه او که است برابر قد به عقلی خو. بس اینجا میگه مثلا که است انترپریتیشن از یا فهم از یا مطابق definition خودی قرآن از رجس که است است که مطلب اهل بیت اینجا که در اون نام شمور ما از من رجس مطلب دور میلوم مطلب است که ما شما صاحب عقل هستین. مطلب این شما یک آدم هستین که تعقل منین، عقلمند آدم هستین، فکر منین. اینی انترپریتیشن از ما است و او تر مطلب شما را از شما نجاست را دور میره و شما رو تر پاک میله که حق پاکیزگی است. این مطلب آیت تطهیر است. انترپریتیشن از ما چیه؟ چرا یک جای ریچ خدا میگه ما مطلب او آدمایی که به عقل خور استعمال نمونه ما بلیز نه ریچ مینداختم. بس اینجا اهل بیت را میگه ما شما رو که از میلگی دور میلم، از ریچ که دور میلم و شما رو تر پاک کنم که حق پاکیزگی است. ما مطلب اینجا دفینیشن پاکیزگی برای اسم ما، دفینیشن ریچ برای اسم ما، چرا که در مقابل اکتیرینش که استعمال کرده. پاکی در نظر از ما که است اینجی است که تو چی قصد عقل خور استعمال نی، تو چی قصد تفکر منی، تو چی قصد تعقل منی. و این خاصیت پیغمبر است در نظر از ما، و این خاصیت امام است. چرا که امام درسته که مو فهم از بعض مردم امام را انترپریت که هارونا نماز میخواند، اونا که است روزه میگرفت، اونا که است عبادت میکرد. ها شک نیه که مطلب اونا نماز میخواند، روزه میکرد، حج میکرد، خامخا دیگه مطلب ارکان اسلام مطلب اونا که است عبادات چیست اونا رو به جا میآورد. لیکن در مقابل امام دیگه آدما مطلب شما مطلب خوارج شندین که اونگو داز بست که نماز میخواند پیشناش بیخی گیری میکرد، سیام شد، مسکین چی فول رنگ پایش ترو رنتر موتا که است تختم شد دیگه. مطلب شی چیز است که اینجا معیار عبادت نیه که اونا اگر امام جور شده، اونا اگر پیغمبر جور شده، معیار عبادت نیه. خو معیار که است چیز نیه، معیار اینج که است تعقل فکر است و پیغمبر که است، پیغمبر از مو که است یک کلان مفکر بود. مطلب شما خبرن که پیش از اینکه او بله پیغمبری باید در غار حرا رفت 40 روز که است غیب مشد که است دیگه. حضرت علی علیه السلام را متر که است از مدینه دور رفت، مطلب از من شهر دور رفت، من دیهاتی چیزا که است شما شندین مگه قد پروردگار که است راز نیاز مگه راز نیاز پروردگار مطلب یک تایپ تفکر تو چیزا منی تفکر منی مطلب تو سوچ منی تعقل منی چیزی که است درباره خاص طور پر تو درباره معاشره خود درباره چیزی که است دیگه. این مطلب رولی چیز است. خب برای اینکه مطلب ما پوینت خور ثابت کنم، برای اینکه مطلب ما خوی تصور چطور کردم که مطلب اماما پیغمبران که است اونا صرف که است معیار از نه که است عبادت نبوده چیزا نبوده بلکه دیگه چیز که است بوده. برای اینکه که ما کنم ما که است چیزا من یک دونه مطلب که است دعا که است از بله قرآن است مطلب سوره فرقان آیت نمبر 74 است که مطلب ما خودم که است بسیار خوش دارم. مطلب این که است اینجا دفینیشن امام را که است من خو من قرآن که است مطلب امام لازمی نه دزو استریک سنس که مو شیعه میگیریم. مطلب این جنرال تعریف امام مطلب نه از لحاظ قرآن مطلب چیز است. سوره فرقان آیت نمبر 74 بسیار ما خوش دارم این دعا که است مگه والذین یقولون مطلب شما خبرین دیگه یقول قول گفتو مطلب والذین مردمار مگه و اونایی که مگن ربنا مطلب این پروردگار از مو که است هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعین مطلب که است پروردگار از مو اولادای مور و بیگمای مور که است مطلب ازواج مور که است اونا رو که است باعث خونکی چیمای مجور کنیم. مطلب اول نیستش است که مگه پروردگار مطلب تو کنین یک نفر نمگه اونای مگه مطلب یک گروپ والذین مطلب یک گروپ یقولون مطلب این جمع است منش یک نفر نه که مطلب یقول و یقولون خو مطلب جمع است. والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا ازواج مطلب شما خبر مطلب که است زوج زن یا شوهر و ذریاتنا مطلب جی بیگمات مطلب چیزا و ذریاتنا این اولادای قرة اعین که است بس مطلب مگه اونایی که
مطلب دوانن از خدا، یک نفر نه، یک گروپ. اونا از خدا میگه ای پروردگار، اولادا از مورا و بیگما از مورا باعث خنوکی چی مای مجور کو، وجعلنا للمتقین اماما، و مورا رهبری پرهیزگارا کنو. یعنی اینچ کس تو کنی میگه مورا وجعلنا للمتقین، یعنی میگه مورا کس جور کنو للمتقین، یعنی اونایی که متقی است. ما اینجا میخوایم دفینیشن متقی رو باید یک ترو یک بلوک آیت قرآن کسته امام است نکسته مور جور کو، مور رهبری پرهیزگارا کسته جور کو. ما میخوایم اینجا دو چیز رو کست. اول ای است که مطلب نامگه اولادای از مو کسته و مطلب خانه والا از مور کسته نار چی باعث خونوکی چی ما از مجور چی تیم اونا باعث خونوکی چی مجور میشه تیم که اونا متقی باشه. خب مطلب اولاد که متقی میشه، مطلب خانه والا که اونا متقی میشه، اونا باعث خونوکی چی میشه هر تیم شما اونا بگن نه دلش میکسته خوش میشه. مطلب از واسطه اینی است که باعث سکون میکسته باشه. و مگه مور کسته امام کسته جور کنه، امام متقی جور کنه، یعنی مطلب مور منی متقی بیست از نه کسته جور کنه. تو خینجی ما نگفتم که مطلب اینجا ما امام قد متقی مطلب ونیش فرق. متقی مطلب اون است که پرهیزگاره. خو بس ما تعریف پرهیزگارم کسته مون پیش کسته. امام یک درجه بالتر از او است و اینجا کسته لفظ یک امام نگفته، امام خو اینجا یک گروپ مردم است که نادر امور مگه. پس او چیز که تو امام جور منه او صرف عبادت نه، خو اون چیز که مطلب چیز نه، او یک چیز بالتره. اما که مطلب ما پیشتر گفتم که در نظر از ما او علم است. ما اور از روی آیت تطهیر میگم، از روی دفینیشن ریس کسته که مطلب قرآن گفته که پروردگار میگه کس که مطلب عقل نداره موبلیز نه کسته ریس میلگی مینداخته. خب دیگه اینال مثلا چیز است متقی چیز است که مطلب اینجی پر باعث خونوکی دل میشه، چه که اولاد تو باشه، خانواده تو باشه، منی معاشره باشه. چیز است که مطلب تو اراده نه که مطلب اگر ما میخوایم یک گو چیز لید کنم، اونایی که فالوور از ماست، چه که مطلب خانواده است، چه که مطلب قبیله است، چه که قوم است، اونا متقی باشه. خب متقی چیز است. باز یک سوره بقره آیت نمبر 1 است. خدا کسته اینچ کم تعریف تقوا را منمگه یا ایها الناس اعبدوا ربکم، مطلب او مردمان کسته پروردگار خود عبادت کن. اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم، او پروردگاری که شما را خلق کرده و او آدمایی که شما پیش آمده اونا را خلق کرده، لعلکم تتقون، تاکه شما متقی جور شید. اینچ کسته تعریف مگه پروردگار اینج در چیز مگه تب شما عبادت کن تاکه شما متقی جور شین. خب دیگه نال تو چطور از عبادت تو چطور د متقی جور میشی؟ تو خو ما مطلب یه ساده فهم دیگه، یعنی عام آدم ما اگو عالم نیم، خو مطلب تو اون زمان کسته پروردگار عبادت نی که تو گیاره می حاضر است، وقتی که تو قبول منزین تو وقتی که بار بار عبادت نی بار بار عبادت مطلب چی میشه؟ که تو قبول نکی یک ذات است که مطلب حاضره که تو در مقابل زوی عبادت نه که تو قچ گفتگو نه، اگر نه رنگ دیونه گور تو قد خود گفتگو نه نیش بیشتر که گو کسنی ما من کیمرا کب مسلم، لیکن ما ایره خبر دارم که وقتی که ما ویدیو را اپلود کردم بله سوشال میدیا مطلب دیگه کس گوش منه، اگر نه ما دیواله میگه باردیم مطلب ما دیونه دیگه. و اونجا مگر تو عبادت منی مطلب تو قبول داری که اونجا یک ذات است که او حاضره و گوش منه میشنه و مینگرنه تو رو کسته. همزو خاطر مگه ای مردم ها کسته یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم، ای او مردم ها کسته که پروردگار که شما خلق کرده و مردمایی که شما پیش خلق کرده اونا را عبادت کن لعلکم تتقون، تا که شما کسته متقی شین. پس مطلب تقوا اینجا است که اگر از عبادت کرده تو چطور متقی میشی؟ وقتی که تو عبادت نه تو قبول نه که یک ذات است که تو رو میگرنه، پس تو چکار نه که استی یمونه که هر جای که تو باشی او ذات که است تو رو میگرنه، صرف در عبادت نه، نه همیشه در هر جای که است میگرنه. بس مطلب بیل که ما یک مثال دارم، فرض کو که مثلا شما کو جای کار نه، خب اگر خونده کار نباشه شما تر تو که یار مرکز نمیگن است، پیش شما گو غلطی شد یا شما گو کار کردین که صحیح نبود، خو شما کوشش پوت کن صحیح میتونین مطلب پوت کن. لیکن اگر شما خبر باشین که یار می خونده امزی کار کست در واسطه و او کست مرمینگن، کوشش نین که شما غلطی نکن دیگه، شما احتیاط کنین، محتاط میشین. اینی مطلب تقوا هست نه که مطلب اگر یک دفعه تو که عبادت منی مطلب تو رو قبول نه که یک ذات است که تو رو میگرنه، بس دیگه کارای هم کست نه.
همونطور که دوران عبادت اگر تو قبول نی که یک ذات است که همیشه مر میگنه، هر جای مر میگنه، تو کوشش نی که تو پرهیز کنی از کارهای غلط، از او چیزایی که منع کرده تو زو کسته اینی کسته تقوا، یعنی خوش تقوا، پرهیزگاری ختم ساده کرد. او کارهایی که پروردگار مونه مطلب تو خود خورد از اونا کسته چیزا میری. خب بس چه مطلب اینجا مطلب ما یک دیگم کسته میخواستم بگم تقوا مطلب شسته که اگر پرهیز که تو منی از چیست تو پرهیز منی او است که برای او که ذاتی پروردگار برای تو قانون جور کرده. خب دیگه ساده که چرا نال مثلا اگر تو کامپلیکس کنی که چیز عبادت چیز نیو برای مردم بسیار پیش نشه برای آزما و عام فهماده ما مطلب ما قرآن میخوانم ما گرد بر خود دنیا رو منم. خو مطلب اگر ما قبول دارم که مثلا این گواهی که اینجا استگری صحیح است خب ولی دنیا که ما گرد بر خود منجم باید صحیح باشه. تو دیگه اگر مو تقوا ایر تو کنی که مثلا ما ریش میلم مثلا کست ما پیچه بالونم فرا مثال کست ما وضو میگیرم ما نماز میخوانم ما عبادت منم روزه میگیرم فرا مثال حج مورم اگر این چیزا کست مرد تقوا برسنه پس بعد مطابق قرآن کست یست نانستن مگه آیت قرآن مگه من یتق الله مطلبی کسته سوره اطلاق آیت نمبر 2 سیر کسته مانج میخوانم مگه من یتق الله یجعل له مخرجا اونایی که تقوا اختیار منن خدا کسته برایز نکسته از مسائل چی یک راه کسته جور نکی اونا از منی مسائل چی برو بدر کنه یعنی و من یتق الله یجعل له مخرجا مخرج مطلب اخراج برایش کسته مطلب اگر تو دگوجه پساوی پس منده منی مسائل منده اگر تو تقوا اختیار کنی پروردگار کسته تو روز منی از اون مسائل کسته برو بدرونه خو گرد برد خطوخ کن بس دویمنه حیثی ازی کسته مگه و یرزقو من حیث لا یحتسب و خدا تو رو از او جایا روزگار میده که از او جایا تو رو روزی میده که تو گمان چیت نداشته باشی. مطلب دیگه مطلب تو کو مطلب اگر تو تقوا اختیار کنی مطلب یه آیت قرآن دیگه مطلب ما جیب خو جور نکردم شمون رفته سرچ میتن تو کن سوره اطلاق آیت نمبر 2 و 3 که اگر تو تقوا اختیار کنی اول خو خدا تو از منی مسائل تو برو بدر منه خو و رای تو رواز منه رای تو بند نگاه نمونه و تو رو زو جای روزی میده که مطلب تو گمان چرم نداشته باشی. بس وقت میگم ما توکل علی الله فهو حسبه و اونایی که بلی خدا توکل نه خدا کست برایز نه کافیه. خب گرد برختوخ کن مطلب شما قرآن میخوانن گرد برختوخ کن ملکای مسلمانان شما وشنه پاکستان وشنه خو اسلامی ملک دیگه چه قص کلو تبلیغی جماعت است شیار تو کو مای محرم مناو مشه مای روزه مشه چه قص کلو مردم حج مورا عبادت تو کو نظر او عبادت تو کو مطلب لیکن حالت چطور معاشی حالت چطور راه واضح نمیشه مسئله گنبیر میشه نه معاشی مسئلهش حل میشه نه معاشرتی مسئلهش حل میشه نه تعلیمی مسئلهش حل شده د دنیا پس رفتاری افغانستان تو اونجا حکومت اسلامی دیگه اونام مو امارت اسلامی و امارت اسلامی تو حال چطور ظلم استوام بدترین ظلم مونجی بدترین فقر مونجی بدترین دهشتگردی مونجی بدترین یقین کو رفتارا تذلیل که انسان هموشه اون منجش کسته بدترین حقوق مردم کسته زایم شه. پس اگر مطلب عبادت تقوا باشه اگر عبادت واقعی صرف کسته چور تقواه پس اینا چر بدبخته اینا چر دیگه ملکای مسلمانان تو مطلب شما مرگو ملک مسلمان نشو بدن که واقعی مطلب او کسته صرف د بنیادی تقوا کسته اونا گوجای رسیده باشه نرسیده. پس یگوگا بسته که تقوا اینجی کسته صرف ده حد عبادت نیه گو چیز بالتر استه اینج ده نظر از ما اونجا که پروردگار نمگه مثلا شما عبادت کن تاک شما متقیشن ده نظر از ما اینجی تقوا که مطلب تو مگه پرهیز کو از بد کاراو کسته قانونه هر ملک که قانون مند توخ کن اونجا رزقش زیاده جاپان توخ کن شما پاپولر دیگه استان قانون مند ترین مردمای دنیا وش منین رزقش توخ کو مسئلهش توخ کو مسائلش توخ کو خانواد بلیزو دو دنه تنبام لگیده دیگه جای دنیا نه لگیده واحد ملک است نمگا شما ممکن دین دیگه مگا जापान एटम बम खाकर भी तरक्की कर गया हमने एटम बम बनाकर भी पसमानदा ही रहे मतलब किस तकूम शुमों खबर है कि जापान एटम बम फोड़ लेकिन तरक्की कर पाकिस्तान के एटम बम चोर कदम दर बदर कैसा हंसता हो वजेश चीज़ است وجهش است که مردم قانون داره و یک پروردگار خود چی وعدهش است که اگر تو که قانون را طرفداریش مونیار کس که قانون را
چه کدن قانون مطلب که است ورم قانون کی تعقل باشه نه مطلب قرآن میگه که مطلب آدمایی که عقل نداره بزبلیزو پروردگار نجاست مینداخته دیگه. در نظر شما پاکستان میله یا ژاپن میله؟ شما ژاپن مون هر چیش صاف ما نرفتم لیکن از ویدیوهاش میگن مردم تمامیش تعریف مونه ویدیوهای اولتای ریزر نشو میده تعریفایش دیگه شما ویدیوهاش بله سوشال میدین که اولتای ریزر مثالش میدم ژاپنی هر صفایش را دیگه مطلب خانه ژاپنی که است دمنی امریکا پاپولر ترین خانه از لحاظ صفایی از لحاظ چیزی که است مگر نیچرال لایت است منیش که است هر چیزی مطلب نیچرال دیگه خو دیگه این مطلب ما شما گفتم میلگی منی پاکستان تو هر چیزی میله پس مطلب چه است که اگر اینجی پرورده اینجی میلگی مطلب اون چه است که تعقل نه عقل نه دیگه. ژاپن اگر صفایی مطلب شون عقل است مطلب ما نمیگم مطلب ما خو برداشت اسم آیت قرآن ما نمیگم مطلب ما درو این میگم که من تر اینترپریت نمیتسه لیکن برداشت اسم میه ما قرآن تو دنیا تو یعنی مطابق از فکر ما از عقل از ما خون مرد روسوشن خو یگانی است که است و دیوم است رزق لازم تو کنون چه فنلند بگر سویدن بگر مطلب یورپ از جنرال مطلب رول اف لا است نه مطلب قانون میچله شما قد قانون شی اگری کن دیس اگری کن لیکن قانون شی مطابق عقل یک و دیوم کبی است که مردماش قانون را فالو نه قانون پسند نیشن اف لا است لازم سو خاطر روشن پروردگار رزق شرم وازشتن ترقیم کردن پیشم رفتن چاینا که مردماش قانونمند شدن و قانون چه بنیاد عقل ایشتن و ترقی کردن پیش رفتن دیگه در افغانستان وری جایی که هر کس که اصله داره او کس گوز و قانونه به شک کس و نامش اسلامی بگیره مشکل ظلم در بدریه دیگه مردم ها کس ام میلگیه ام کس رزق شم کس پروردگار کس ولیش کس تنگ ده و دیوم کس پروردگار کس ولی قرآن کس وعده میده مگر ان المتقین فی مقام امین کس بیشک متقی ها کس در جای امن خواهد بود. یعنی شما سوچ کن در افغانستان امن است در پاکستان امن است و مردم متقی دیگه در کجا امنه مطلب در ایران تیگه مطلب ترتور گوگ قد گولی نمیزنه لیکن امن تو در امن نی چرا اقتصاد تو در امن نیه نفسیات تو در امن نیه وقت اقتصاد تو در امن نبود نفسیات تو در امن نیه دیگه معاشی مسئله بیچین طور دیگه تو گولاتای تو گوش نبود فیوچر انسرتین بود خود تو امن نی جای امن نیه بیشک مطلب مردمای مومن زیاد داره دیگه همزو خاطر که است مگه بیشک متقی ها که است در جای امن خواهد بود مطلب شما ملکار تو که رول اف لا است مطلب معذره این در امریکا ما دوین شتو مطلب پریشون قرآن کس مرکار نداره دیگه مردم ما طرف تیرم شد از مکار نداره یقین که ما پیسفول امن است ما کار ما در پاکستان میدارم ما این استادش 20 نفر جمع میشه گرد چیز موگی چی کار نمونی چیز نمونی هزار پرس بالم شه ما رفتم اکسپریانس دارم دیگه گوار ما از اکسپریانس موگم دیگه مطلب ما از پیشم شاید گفتم ما در اسلام آباد فتش نشدن چیزی پلیس والا می‌خواست آو بخورم پلیس والا گفت تو مسلمان هستی پیش از اینکه مطلب آو بخوریم مسلمان هستی یار ما از کویتایم شکل نوی شک چاینیز بولی باشه که ما مسلمانم یار از کویتایم باز واد اشت که ما آو بخورم باز واد مگه کس دا برای دیگه کس برای متقیا است که مگه ان المتقین فی جنات و النهر کس برای متقیا کس متقیا جایش باغات است و نهر است مطلب یعنی ملکی است که مطلب رول اف لا است خو یعنی مطلب شما وشنن باغات خمینج است نهر خمینج است ما خود کویتا می چیز روش نمیکنه در پاکستان به 5 دنه دریا داره لیکن دریا میله باغات درو کټاینن خوش بنن دیگه جای چیزانی نه اگر گود نه درخت گوجه است درو کټای کس جون در تجاش کس بلډینګ جوړنن اگر هم نهر است نهرار کس ونش اوای نالیر کس دلنه نهر میلان یا ازمنی کارخانه کچراش پرتاونه نهر کس زهرالود کس جوړن پس اگر مطلب مطابق از ما مطلب اگر زمین بلیش جنت جور مشه او که مردم قانون شي مطابق عقل باشه و مردمایش کس قانون رو فالو کنه ونمو دنیا کس می دنیا کس بلیش نهر مشه جنت نظیر مشه این مطلب چیزی از ما برداشت از ما از قرآن شما میتن اگری کن لیکن با ما کسر دعوت نمیدم که مطلب میتر که ما انترپریت نم شما انترپریت کنی یا میتر که ما شما متر قبول کن نه مطلب ما یک مذهبی و آدم و خزنیم خب ما مطلب کس توغ من میاره
मतलब एक चीज़ प्रैक्टिकल است يعني است تو اون واقعی آره یک بار که میزنه मतलब ما قرآن میخوان مر سنس میده یک است گید وقت دنیا تو هم سنس میده لیکن اگر اوتر که मतलब اونایی که امارت را فالو منه یا اونایی که मतलब دیگه چیزاره که مگه اگر ما اوتر که مردم روش منم خو این چیزا بلیز نه فکس نمای دیگه نه اونا امن دارن نه اونا جنات و انهار است دبریز نه اونا رزق شوازه نه خود پروردگار رهایش روازمه پس آوانستن رهایش بندن د جنگ و فساد کسته و اخته است دیگه کسته خب اینال کسته یک چیزی دیگر هم کسته خب امی मतलब माने में खास चर की कर शमो मा मतलब शोर दावत में शमो गूगल के अंदर तकवा कैसे बिस्यार खूब चीज़ें कैसे में अंदर बारे चीज़ें कैसे लेकिन माँ कैसे एक चन एक्सपेक्ट दी कि ऐसी चीज़ें रब तकवा रम मो كده ما मतलब خوش मतलब ما नोट कदम من कैसे में खाएं قدش مو शेयर कन خو تعریف تقوا कैसे एक जाय दिगम परवरदिगार दवारी जिम गम تلك الدار الآخرة يجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض كسته مگا خان تلك الدار الآخرة دار مطلب خانر مگا آخرت و آخرت است مگا پروردگار کسته خانه آخرت را کسته برای زنا جور کده یکی بله زمین کسته بلندی و فساد نمیخوایم که تلك الدار الآخرة يجعلها للذين لا يريدون علوا मतलब उन्हें की इरादा न मना कि बोले ज़मीन के इस्ता खुद खुरसर दिगा बाल बबरा यानी मतलब सुप्रीमेसिस्ट मतलब द मॉडर्न लैंग्वेज में सुप्रीमेसिस्ट मतलब माँ सफ़ीदुम माँ सर दिगा का द बाल तारस्तम या मस्तर माँ मंगोल मोगोल माँ सर दिगा का द बाल या माँ ज़राइम माँ सर दिगा का द बाल यानी मतलब दिगा इंसान आज़मा का द ताए लेवल आज़मा के इस्ता सर इंसान बाल उम्श सुप्रीमेसिस्ट के इस्ता या मुताबिक मॉडर्न चीज़ें कैसे मुताबिक कुरान कैसे और उलूवन मगा मतलब मगा खुदा कैसे खाने आखिरत रा बरेज ना जोर कदे कि उना बले ज़मीन खुदन खुर असर दिगा बिलंद में गिरफ्तन उलूवन फिल अर्ज़ी वला फिसादन व उना कि न फिसाद न मुकदन वल आक़िबत लिलमुत्तक़ीन वाक़िबत कैसे आखिरत अस मुत्तक़ी यानी मतलब तारीफ़ तक़वा परवरदिगार मिंच के मतलब मालूम कि तुम तक़वा मतलब जैसे कानून कि तो मतलब कानून फॉलो नहीं वो चीज़ है कि गैर कानूनी है तो खुद खुद बचाओ मनी देखिए इन्हीं के इस्ता ये आयत कुरान में मतलब मरे तक कम कंफर्मेशन में रीइंफोर्स में चर के परवरदिगार अव्वल मु खाने आखिरत बरित ना जोर करे कि उना बले ज़मीन खुद खरसर देगा बाल न मिगरा उलूवन फिल अर्ज़ वला फिसादन मतलब उना फिसाद न में नख्ता खुद चिटम फिसाद मतलब तू बेकानूनी की कद फिसाद में शदीगा तू कानून फॉलो न कद फिसाद में शदीगा अगर तमाम कानून फॉलो करना फिसाद न मशे बले ज़मीन बस ज़मीन के बले ज़मीन फिसाद के न मशे फिसाद के मशे दू वजह दर है कि मतलब वाज़ यास्त की मगर ना मो रंगे दिगा और बराबर नहीं कर तमाम बड़े कानून तमाम बराबर भाषा है तमाम कानून बराबर कबूल करना पेश ची कानून तमाम बराबर उसको जंग फिसाद नम शदी लेकिन अगर ये गुरु बाल मगर ना मो अबव द लाई मो कानून का बाली या मो सर दिगा बाली कानून बलिस मो इतलाक नम मो स्पेशली उनच कैसे बले कुरान बले ज़मीन कैसे फिसाद जो हम परवरदिगार बले هذه آیت کست موگه که مطلب بریز نکست عاقبت نیه بریز نکست آخرت نیه و آخرت کست برای متقینه پروردگار اول میگه اونایی که فساد نبولی زمین اونایی که خود سوپرمیسیست میگیره اون از دیگه که خود بال میگیره بریز نه آخرت نیه از بعد میگه آخرت برای کی بریز نه برای متقیه پس تو که مطلب خود قرآن کس نه خود به خود تعریف کنه که مطلب متقی کیه متقی اونایی که خود سر دیگه بال خیال نمونه و اونایی که بلی زمین فساد نمونه آردویشی رو تو بلی قانون مایری مطلب قانون بنیاد چی بلی عقله و مطابق قانون تمام برابر ہے و تمام کس خود خرسر دیگه بال نمیره و کسس بلی قانون بال نیه که تو فالو کنی اینی میشه تقوا اینی میشه متقی و بریزنا ای دنیا هم است جنت و او دنیا هم کس بریزنا جنت است ای کس تعریف تقوا در نظر از ما مطابق قرآن کس ما انترپریتیشن از ما کس ازی است و یک جای دیگه هم کس مطلب فرقی تقوا را کس پروردگار میگه یا ایها الذین ای سوره انفال است آیت 29 مگه یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لكم فرقانا مگر ای اونایی که ایمان آوردین اگر شما تقوا اختیار کنین اگر از خدا ترس بخورین و متقیشین خدا کست شما را صلاحیت میده که شما منی فرقانن شما بیتن منی حق و باطل کسته چیزا کن فرق کنین مطلب اگر شما نیشن آف لازین خو مطلب شما کست تمام پیش قانون برابره و قانون برای تمام برابر است
و تمام کس قانون فالونه یعنی تقوا. بس اگر شما ترکنین شما رو پروردگار صلاحیت میده که شما منی حق و باطل کسته فرق شرکسته کنین. صحیح؟ دیگه اینی کسته اینجی چطور است که مطلب اگر واقعی تمام قانون فالو کنه و سختی فالو کنه و چی مخمیله کی قانون میدانه خود تو مفهمی دیگه کی قانون قبول نه وارگو که مثلا پوری مردم قانون قبول نه گرگو کس قانون میده که خود تمام مفهمه که غیر قانونی که مجرمه توخ بن متتر فرق شمونه بریز نه که قانون فالو نه اونایی که قانون شکن است اونایی که خود خور از بلی دیگه بالتر میگیره اونایی که بلی زمین فساد کنه آسان دیگه مطلب تو یک صلاحیت میده. خب دیگه یک گلوگ آیت قرآن است که مطلب نی که مطلب صرف قرآن مطابق قرآن دیگه پیغمبرام کسته این میر میخواسته مطلب ما تا اینجا که آوردم همین قضا آیتان ما برایش پیش کردم مطلب دیفینیشن از میه که اول پروردگار کسته انسان را آزاد اختیار کرده و نه حکومت حق داره و نه گو عالم دین حق داره نه گو پیغمبر حق داره نه گو امام حق داره که مردم ها را کسی زبردستی کسی در بله ایمان مجبور کنه چرا خود پروردگار را نخواسته و دویم اون مردم هایی که عقل خور استعمال نمونه اونا را کسی پروردگار بلیش میلگی انداخته اونا دمانی مسائل و میلگی و منی چیزا بسا و اونایی که تقوا اختیار اونایی که قانون چیزا منه خود از دیگه بال اختیار نمونه و مطابق قانون پیش چیم قانون تمام برابر مونه اونا متقیای اونا دزی دنیا مست آخرت مست امن مست روزگار مست بریزنا جنات مست نهر مست همین دنیا هم دنیا کسته مطابق انترپریتیشن از قرآن کسته ما یک ساده مسلمانم ساده چیزا کسته بریز مدره و یک گرد برخم که ما توغنون میترسته و مردمایی که قانون فالونه و اونایی قانون فالونه مونه پیش ما کسته واضح کسته فرقش میگنه و پروردگار کسته موگه مثلا سوره شعراء آیت نمبر 6 کسته مگه اس قال لهم اخوهم نوح الا تتقون کسته نه مگه وقتی که برار از اونا نوح مطلب قبیله خور مگه آیا شما کسته از خدا ترس نمخورین کسته مطلب الله تتقون آیا اونا شما تقوا اختیار نمونین آیا شما ترس نمخورین در دیگه زبان مطابق انترپریتیشن از ما مطابق فهم از ما اما کس که ما تقوا را فهمیدم از قرآن تعریف قرآن از فهمیدم فهم از من برداشت از من وست که حضرت نوح هم که برای قوم خمادت مردمان خود آیا شما قانون فالو نمونین آیا مطلب شما قانون جور قانون پروردگار مثلا شما خودتون تو مزقل ولا قانون جور کن آیا شما فالو نمونین آیا شما نمیتن نیشن آف لاز جور کن یک قوم جور کن که قانون داشته باشه قانون فالو کنه یک گبی دمزی ستایل کسته دیگه پیغمبران میگن همینطور که میگه اس قال لهم اخوهم نوح الا تتقون و زمینطور که شما دیگه آیت آرم میگه اس قال لهم اخوهم صالح الا تتقون مطلب صالح هم کسته میتر قوم گفته نمیخوان شما نیشن آف لاز جورشین و زمینطور کسته اس قال لهم اخوهم لوط هم کسته الا تتقون دم سیم ستایل صرف نام پیغمبر چنین میشه اگزکت وردینگ صرف یک جای نوح یک جای صالح یک جای لوط و زمینطور کسته شعیب علیه السلام پیغمبر دیگه امر میگه اس قال لهم شعیب لا تتقون کسته تو مطلب پیغمبران سی پیغمبران مطلب کسته نوح صالح لوط کسته قرآن میگه اخوهم اخی مطلب برار شم مطلب تو خو پیغمبر جدا مذهب داشته قومش جدا مذهب داشته زره نوح جدا مذهب عقیده داشته قومش جدا داشته حضرت صالح هم حضرت لوط باوجود از او کسته قرآن اونا را برار شمگه مطلب هم قبیله شده این چی کسته دیگه تعلق خونی داشتن دیگه امزو خاطر اونا کسته پیش مردم هم گو برارای مطلب ما برار شما هستن هم قوم شما هم قبیله شما هم شما نمیخواین قانونمند شونین قانون فالو کن هم کسته مطلب نوح هم صالح هم لوط هم شعیب کسته مطلب قرآن پیغمبر از ما کسته برای امزو آماده نه مثلا میگه پیشی پروردگار کسته امو آدم کسته مقامش بالتر است امو که تقوا اختیار نه یعنی مطلب که قانون فالو نه که چیز است دیگه مطلب یک انترپریتیشن از مطلب که مطلب ما انجی شمور انترپریتیشن امام گفتم امام کسته بنیاد شی بله زینی است که مطلب کسته چقدر عبادت منه بله عبادت نه خو تقوا هم کسته بله عبادت نه مقصد عبادت است که تو تقوا حاصل کنی پس و مقصد امامی است اونایی که وجعلنا اماما کسته مطلب کسته چیزا کسته وجعلنا للمتقین اماما کسته و تو میخوای که مثلا تو
پیشوا رهبر یا مطلب چیزی که شونی یک مردم شونی که اون مردمایی که تقوا داشته باشه. پس اینترپریتیشن از ما هر جای علمی است که عبادت کی تو منی مطابق قرآن بریزی است که تو تقوا شکنی. مطلب عبادت تو ریست که تو قانونمند شهری جور شونی، تو امان پسند شهری جور شونی، یک شهری که تو قانون را میده نمونی. چرا که تو مگی پروردگار است مرا میگن ما کس باید گو کار نکنم که غلط باشه. دیگه نوچ کس تو را عبادت مقصد چیست که تو متقی شونی. خب بس متقی همو پیش پروردگار چیزی و پروردگار یک لوک وعده ها داره برایش کسته، وعده رزق است، وعده زیست که مسائل شر حل کنه، وعده زیست که اونا کسته ملکش سرسبز باشه، آباد باشه. دیگه وعده ها است قچی. دیگه باز اینجا هم کسته اینا وعده زیم است که مطلب اولادایشی خانه والایشونا باعثی خنوکی چیمش باشه، باعثی که دلش سکون شی کسته باشه، آرامش باشه. و امام مطلب چی است که مطلب این مردم را کسته قانون بده در نظر از ما. مطلب امام پیغمبر مطلب ما نوح را گفتم، صالح را گفتم، لوط را وردم مثالش کسته. کار امام کار پیغمبر است که تو قانون بده و مردم هم این قانون رو شما فالو کنین، شما تقوا اختیار و ملکشم امن میشه، ملکشم کسته پراسپرس میشه، ملکشم کسته سرسبز میشه، ملکشم کسته آباد میشه، جنت نظیر کسته، ملکشم کسته جور میشه. پس امام کار امام کسته قانون است. خب اینالی دوست از ما کسته چرکی مای بکگراند دادم کم دیتیل شد بخشش باشه ما کسته لازمی بود ما کسته که بار بگم چرکی اگر ذاتی گبام بود ما خود میگفتم اپینین بود. مطلب چرکی مذهبی و مذهبی سنسیتیو تاپیک همز خاطر ما کسته قرآن کسته بنیاد خشتم و نمانم گم ترکی ما اینترپریت کردم واقعی صحیح پرسنل ما در بار میگم ما علم دین نیم شما میتون مختلف چیز داشته باشین. ما این قصد که فهمیدم متعرف فهم از ما کسته زین چی کسته مبال کردم. خب ما گفتن امام حسین کسته امام آزادگان است. مطلب از ما اونجی ای بود که امام که بود نه مطلب تو منه که کدام چیزه کسته کدام جا کسته تا که قانون را تو که منی مطلب آزادگانی نیست که تو مطلب یاره مطلب ما آیت قرآن دادم که مطلب تو یاره تمام انسان پیش قانون کسته برابره و ما کسته اختیار دارم که مطلب ما این قانون را قبول کنم یا ما مطلب قانون را قبول نکنم و بلی زمین باعث فساد شدم و ما خود خورس قانون بال کسته بال اختیار کنم. امزو خاطر تو که مطلب امام که مطلب ما برای اصلاح امت ما از خاطر ازی که یزید که اونجا بود یا مطلب حکومت وقت که بود اون مطلب یک شخص بود ما above the line و بلی زمین فساد کسته اختیار کرده سوپرمیسیست که وردادم کده ای عربا که اینجاسته اینا از سری اجماع کسته بالتر لیولش اونایی که در مکه بود اونا کسته از اینا که در بالتر مو که بنی امیه مو کسته سر دیگه قبیله مکه بالتری بس قبیله مکه کست اون از مدینه بالتره بس یی مکه و مدینه اعراب کست اون از ولی چه سوپرمیسیست اونا خودون خور کست اثر دیگه اعلی خیال میکنه اون که مطابق قرآن او اولا کست خیال میکنه او اعلی خیال میکنه بعض نمزو خاطر کست اونا شکار سوپرمیسیست کست سوپرمی شدت که مطابق نام کد مستر دیگه بالتری ای کست تقوانیه ای کست قانون شکنیه و اونا قانون رو بریز عربا جدا بریز نا کست جدا کسته جور کرد دیگه اون مو کسته چیزا کسته باعث ازیشتد که مطلب امام حسین کسته بالترمزو خاطر مومدی آزاده اون مو تیم تو میتونی آزاد باشی منی معاشره که تیم که تمام برابر بود مطابق قانون تیم که امن بود تو آزادی دیگه لیکن تو آزاد است که مطلب تو بغاوت کنی نه مطلب تو فساد بنختی تو خود خواستر دیگه کسته بال کسته خیال کنی اونج کسته قانون مای بلی تو خب دیگه مزو خاطر ای که یزید را ما گفتم که مطلب گو شخص ما که شخصی آزادی است در سلب منه مطلب از من نمیتونی انارشیزم باشه مطلب لا قانونیت نه مطلب گو کسی که میخوای قانون میدانه لا قانونیت پیلاوم او مطلب است که بلی آزادی است تو بلی شخصی آزادی است تو کسی ټیک منه اگر تو آزادی تو باید ریسیست کنی همونطور که امام حسین علیه السلام کرده دیگه خب برای که مطلب ما گپ خور مزید چیزا کنم چرا که گب امام حسین سنسیتیو دیگه گب امام سنسیتیو است ما کست یک مثال دیگه کست زمانی حضرت علی علیه السلام مطلب شما خبرن که وقت حضرت محمد کست فوت منه انصار کست منی خانه جمع شه اونجا گو انصاریان ناجور شد یا فوت کردت شما مطلب میتونین
معلومات كان زين ما كافينية لكن أنصار ونش كست جمشتت بري ياكي بري عيادت ياكي بري فاتية كست كو أنصار هم كست كو متبز مدينة كست كو شخص كست كو كلان آدم فوت کا إناي كي متبز مني مكة كي مادة مهاجر كي بود إنا كست يقدم ورختام شكو يارنش كست إنا درو مخاي خلافة قبضة كنا تجينا جلدي كست أولنا خليفة مسلمان كست إنا سلك بنياد زي عمر شكلان بدن دیگه شما تاریخ گفته میتن خوانده میتن دیگه دیگه تمزی دور حضرت علی علیه السلام مصروف بده که چه پیغمبر فوت کرده ده زو مصروف بده بازم زو خاطر شما که نهج البلاغه میخوان بخوانین مثلا ما اگه که رفرنس میخوایم ما شما رفرنس داده میتن که حضرت علی علیه السلام پرسان مردمایی که ماده د سقیفه که ماده من مهاجرایی که خلق کرده که انصار درو میخوای خلافت جور کنه اونا منی خودون یک نفر جلد انتخاب کرده دیگه مطلب حضرت علی علیه السلام ناخوشه مطلب ما چیزش پیدا میتونم که مردم حضرت علی پرسان دوارش که ما اگزیکت ورڈنگش یادم نیه لیکن اظهاری ناراضگی نه که مطلب موگه که مطلب اگر اینا مطلب اگر واقعی د جایی که چیزا باشه مطلب اگر اینا که واقعی مطلب ما اگزیکت ورڈنگش خبر نیم خاطر نمیخوایم بگم لیکن اظهار ناپسندیدگی مونه لیکن اگر شما میگین ما که اگزیکت چیزش مونه ما که دمزی ریسنتلی کست ما نهج البلاغه که میخواندم چیزایش کست بلیز بود لیکن باوجود از او که حضرت علی علیه السلام راضی نبود از اینکه مطلب اول خلیفه که انتخاب شده راضی نبود این مطلب شما من نهج البلاغه پیدا میتونین ناپسندیدگی حضرت علی علیه السلام ناراضگی شرکست لیکن باوجود از او کست بغاوت نکرد مطلب جنگ نکرد یعنی در دور اول خلیفه که جور میشه یک بلوک جایا کسته از خود سعودی عرب موجوده سعودی عرب بگر تا یمن موجوده بحرین را کستی نه چیزا منه میلیتری اپریشنز میشن یک بلوک بغاوت هم شد سیریزی بغاوت هم شد یعنی جنگ دور اول خلیفه کسته تو شما خودون چون توغم میتنین کسته دیگه کسته لیکن حضرت علی علیه السلام کسته نمونه جنگ نمونه مطلب چه مطلب چند مردما بدنا کسته اونا انتخاب کرده مطلب خلیفه را کسته امارت را اینجی مو کسته فرق امامت را قد خلافت را کسته مو میگن یا فرق امامت قد امارت را کسته مو منش میگن یعنی اگو کس امیر میتونه شونه لیکن او کسته امام نمیتونه شونه امام فرقش قد از او کسته فرقش یعنی که امام کسته تعقل منه تر قانون میده تر لام ده امیر کسته خلیفه کسته او کسته از لحاظ یک چیز کسته که مردم رو انتخاب کرده مطلب چیزا مونه مطلب کسته میتونه تر قانون بده و نمیتونم تر قانون بده مطلب انتظامیه مطلب کسته ولی قانون کوش نکی عمل پیراش نه و مو میر کسته مینگر نه دیگه مطلب اولنا خلیفه کسته که موشه حضرت علی السلام ناپسندیدگی اظهار مونه چیزا مونه لیکن خب میگره خود جنگ نمونه فساد نمونه بلی چیزا کسته دیگه شما توقعین که مطلب اول خلیفه دوم خلیفه را اول خلیفه خبر چند نفر جایش داد خو انتخاب کرده دوم خلیفه را خو مطلب پیک مونه دیگه سلیکت میشه مطلب در توی اول خلیفه و سوم خلیفه مطلب میشه لیکن بعض حضرت علی علیه السلام نه خلاف دوم خلیفه جنگ نه سوم خلیفه کس خلاف جنگ نه تو چرا که مطلب قانون بده و هو قانون را کس مردم فالو میکنه بیشک مطلب کمی کاستی ونش بده لیکن فالو میکنه بس امزو خاطر کست حضرت علی علیه السلام دور اول نه خلیفه دوم نه خلیفه سوم نه خلیفه کست جنگ نمونه الان شما خبرن که قدم نه خلیفه حضرت علی علیه السلام کست مشوره میده شما کست روایت شیر خبرن هم شیعه مگم سنی مگم و سوم نه خلیفه را تب کست وقت که دبلیشی حمله میشه که مردم خاص بکشن دفاع مونه حتی کسی شما مثل قصیش خبرن لیکن حضرت علی علیه السلام بیشک امام بود لیکن شما توقعین که وقت حضرت علی علیه السلام که انتخاب منه مردم شیر انتخاب منه از خلیفه که انتخاب منه حضرت علی علیه السلام مجبور میشه قبول نه شما قصیش خبر مطلب بیشک امام بوده که چهارم نه خلیفه کسته خلافت را چهارم نه رنکینگ کسته قبول نه و وقتی که قبول منه بس اونایی که خلاف بغاوت خلاف خلافت چی استعده منه قد نه جنگ نه شما خبرن که معاویه وقت حضرت علی علیه السلام مردم چیز نه حضرت علی علیه السلام که قبول منه معاویه خلاف از بغاوت نه مطلب قبول نمونه بس حضرت علی علیه السلام خلاف شد جنگ موره جنگ صفین مطلب بی بی عایشه که مطلب ام المؤمنین از لحاظ قرآن کسته یعنی مادر مؤمنین است و زبیر وری مطلب کټه کټه صحابیا کې نه مطلب
بالمشن د خلاف امارت حضرت علی علیه السلام د خلاف خلافت حضرت علی علیه السلام امامت نه خلافت امارت است که قبول کرده چرا که مردم شر اپوینت کرده مردم سیلکت کرده طرف پروردگار نه این سیلکشن مردم وقتی که مطلب حتی که ام المؤمنین خلاف شي استادم شد حتی که صحابیان خلاف استادم شد حضرت علی السلام خلاف نام جنگ منه و جنگ جمال ورمگه و وقتی که حتی وقتی که از من لشکری خود چی امو مردم که تیم هی سپاهی شد وقتی که اونا خلاف شي استادم شد اونا خوارج میگه اینی مرد فوج خود چی شیعه خود چی اگه صاحب که اونا قز مؤمن بوده که ما طبعا گفتم شما رو که پیش نشد بس که عبادت میکرد نماز میخوندن پیش نشد رنگه شطور رنتر موتش داد فول انتر لختش داد بس لكن باوجود مزو ونارم كستا مگه چیزه كستا جنگ خوارج ونش مشندن جنگ نهروان جنگ خلاف خوارج كستا حضرت علی علیه السلام جنگ مونه حتی اونایی که پیروکار شي بود یک زمان لیکن اونان که قانون میدنه اونان که تقوا اعلان تو اونا عبادت میکرده نماز میخوانده روزه میگرفته تمام مزو کارار میکرده لیکن قانون معاشره را میدان میکرده امن امان معاشره را میدان میکرده فساد میکرده بلی زمین خود خزدگاه بال خیال میکرده حضرت علی علیه السلام خلاف از نام کسته جنگ منه تو زمان اولنا خلیفه جنگ نمونه حضرت علی علیه السلام دیمنا خلیفه جنگ نمونه خلاف سیمنا خلیفه جنگ نمونه لیکن در وقتی که خود امیر میشه خود کی قانون را اشتنیه اون مردم که خلاف قانون استادم شد چای که معاویه باشه چای که مطلب که است ام المؤمنین باشه یا چای که اونایی که فالوورز شي بوده چای که منی لشکر خود چی بوده از خوارج خلاف ارزش که است جنگ منه بس معیار تقوا نه مطلب معیار تقوا مطلب شي غلط مردم انټرپریټیشن د نظر از ما اون مردمایی که تقوا خیال کرده که نماز بخوان مطلب حرام گوشت نخور شراب نخور قمار نزن زنا نکو بیشک چیزای خدا ما نمیگم که نه نکنه باید نکنه مطلب ما رو میگم که بیشک این چیزا حرامونه لیکن باوجود زو اگر تو قانون معاشره را میدنی مطلب فساد من دخت ازدها خود بال خالن بس خلاف تو جنگ جایز میشه چای که تو ام المؤمنین باشی چای که تو صحابی باشی چای که تو شیعه علی علیه السلام باشی فالوور حضرت علی علیه السلام کسته باشی یک زمان فالوورش بوده دیگه از من کیم بال برو بدن میشه این مطلب ماش مونی مثال عرض امام حسن علیه السلام هم کسته مردم ماشر انتخاب من بس امام حسن علیه السلام تیم میگن که مردم پشت چریله منه بس اعلان دیگه امامت ریل مطلب امام خوب ده مطلب امارت را یا خلافت را اعلان بزونه امام حسین کسته چرا مردم عاشر انتخاب نکرد شروعات کسته نکرد لیکن وقتی که او از زور میخواست شی بیعت بخواه و وقتی مردم استاده شد گفت بیاین حکومت جور که حکومت قانونیش درو لا انتشار مطلب لا قانونیت درو اعلام شه یک آدم کسته قانون را کسته درو میدنه باز امام حسین کسته برای ای که اصلاح امت که اینجا در اوقاب شمیز نه اینجا هست که دوباره نظام را قانونمند جور کنه کم سی کم در لیولی اول نه خلیفه دویم نصیب نه خلیفه دمزو لیول برسن که دمزو لیول الان که حضرت علی علیه السلام ناپسندگی شو ناپسندگی لیکن جنگ نکرد فساد اینجا امام حسین وقتی دید مردم تیاره و یک حکومت است که قانون را طی پای خنه حکومت است حکومت برابر قانون نیه قانون کسته برابر شخص نیه برابر حکومت نیه خو لازمی نیه که حکومت و قانون بنیادش بلی اقل باشه قانون کسته پیشیم قانون تو هم برابر باشه پیشیم قانون توبال شد قانون چیزی خور لوز منه ویلوی خوره لیجیتیمیسی خور کسته لوز منه امزو خاطر کسته امام حسین کسته اینجی چیزا کدد اینجی که مول رو مگی لا اله الا الله یعنی سوای ذات پروردگار که از دیگه باله دیگه هیچ کس بال نیه دیگه هیچ کس از بلی دیگه کس کسته بال نیه مطلب لا اله الا الله کس حق نداره که آزادی از تو سلب کنه کس حق نداره که آزادی از مرا سلب کنه پیش قانون تمام برابر که قانون ما میده کنه یا تو میده کنه هر کس دیگه میده کنه او کس مجرمه قابل سزا است دیگه هر کس که مطلب قانون رو چیزانه مطابق انترپریتیشن از چیزی از ما دیگه فهم از ما او کس مردمی که قانون رو فالونه قانون چی بنیاد اخلاق پیش قانون تمام برابره پروردگار نه صرف کس من رزق فراخی مندخته اونا از منی مسائل شر حل از منی مسائل کس برو بدار منه اونا کس ملک شر امن جور منه و ملک شر کس آباد نه منش نهرای درختام شه سرسبز میشه
ترقی مردم ها کسته مطلب اینی یک چند بابت که مطلب ما گفتم باز کسته ما مرتب ایسی دوست خور کسته دعوت میدم این دوست خونه هر کسی دیگه هم کسته هر کسی اگر گود گپ داره پوینت داره که از ما مختلفه یا بلی گبای می اعتراض داره میتن آدیو میسیج کنه ریم کنه ما پیغام شما از نشر و اگر به نظر از ما باشه که گوگل باشه که مطلب ما از خود گو نقطه نظر داشته باشم شامل نم امیتر که مطلب مانچ کسته کردم و اگر دوست مگر نه بریزی کس باید 2 نفر باشه 3 نفر باشه 4 نفر باشه موست ویلکم ما موستلی بیزی هستم راست که بین میسته دیگه شما برای میسیج ریکن که مطلب ما نیتیم فارغم نیتیم ما میتونم بایم و ما توغن مگر موتی ما که شما فارغن که اویلیبل هستن اگر دیدم که ما اویلیبل هستم میتونی آنلاین بای لایف بوری لایف هر گپ دارین نقطه نظر دارین و دیبیت رو وقتی که گپ شمیزنی اگر مطلب شما دزی کانسپشن هستن که میخواین مر غلط ثابت کن ما یقین کو خوشحالم شم مگر گو کس مر کریکت کنه گو کس غلطی از مر بگیره بگه یار نی گپ است کس مطابق عقل نیه مطابق چیز نیه است موزیک ده بهتر پوینت ما خوشحالم شم یک گپ و دیوم گپ است که مقصد دیبیت اینی است که مطلب ما سیم یا گو کس دیگه سیم مقصد دیبیت است آگاهی اگر مثلا مو یک دن خوب گفتگو میتونه داشته باشی که واقعی از مردم از یاد گرفته میتونه یا گو کس یاد گرفته ما بسیار زیاد کس خوشحالم شم مقصد دیبیت اگری باشه که آگاهی باشه موست ویلکم هر کس که گوگل داره گو پوینت داره لیکن اگر مقصد دیبیت است که تو بگی اینجا فرقه بازی باشه که نه ما زورم یا ای زوره ما علم دارم یا علم داره ما برار ما قد کامپیتیشن علم قد گو کس نیم چرا علم داری هیچ کس دعوا نمیتونه که ما عالم تام چیز تو ما گفتم که تبیز اینترپریتیشن از ذاتیه و نیزی ما عقل نوردم مذهب نوردم ساینس نوردم و این صرف مذهبی نقطه نگاه و این شخصی نقطه نگاه است ما عالم دینی ما دعوای زینم که ما پوری قرآن خواندم ما پوری قرآن مفهم یا ما عربی ما پرفکت است نه مطلب قابل قبول مطلب دنزو حد کی خود مفهم و ما که اینترپریت کنم ما هر چیز که میگن و تاریخی بنیاد چر ضرور تو اونم حالات و زمان تو اونم تاریخ شر تو اونم و اپلیکیشن شر تو اونم گرد برد ولی معاشره تمام چیز هر کس تو اونم امید نم که مطلب این ویدیو کس دور دراز باشه بخشش باشه از من ازش موگو گبی مفید کس دشمور است باشه اگر بعض موقع گو گپ دارین گو اعتراض دارین ضرور کس دست ما بیرسنین و هر کس میخواه گو گپ داره میخواه بیرسنه شیر کنه میخواه اینترویو کنه میخواه دیبیت کنه موست ویلکم حالی مر بگین شما که اویلیبل هستن تاکه ما اویلیبلیتیز خود تو کنم ضرور انشالله کس موست ویلکم اینی تاپیک مذهب ساینس معاشرتی مسائل تکنولوژی self development anything تشکر دوستان